verses 12 to 26, we will see the incomparable power of God. در 12 تا 26 هستش که از قسمت دوم ما می‌بینیم قدرت به اصطلاح فوق‌العاده خداوند رو. Let's just listen to 12 to 17. Would somebody read 12 to 17 and think about what it's saying about God? یکی 12 تا 17 رو بخونه و فکر کنیم در مورد خدا چی میگه به ما درس میده. کیست که آبها را به کف دست خود پیموده و افلاک را با وجب اندازه کرده و غبار زمین را در کیل گنجانیده و کوهها را به قپان و تلها را به ترازو وزن نموده است. کیست که روح خداوند را قانون داده یا مشیر او بوده او را تعلیم داده باشد؟ او از که مشورت خواست تا به او فهم بخشد و طریق راستی را به او بیاموزد؟ و کیست که او را معرفت آموخت و راه فطانت را به او تعلیم داد؟ اینک امتها مثل قطره دلو و مانند غبار میزان شمرده میشوند. اینک جزیره ها را مثل گرد بر می دارد و لبنان به جهت هیزم کافی نیست و حیواناتش برای قربانی سوختنی کفایت نمی کند. تمامی امتها به نظر وی هیچند و از عدم و بطالت نزد وی کمتر می نمایند. So the people must be asking the question, how could God deliver us from exile? حالا مردم باید از خودشون این سوال میکنن خداوند چطوری میتونه ما رو داشتن این سوال میکنن چجوری خداوند میتونه ما رو از دست این اسارت نجات بده. In historical records, no one had ever heard of such a thing. در تاریخ کسی همچین چیزی رو نشنیده بود تا حالا. The northern kingdom never returned from exile. به خاطر اینکه پادشاهی شمالی هیچ وقت از اسارت برنگشته بود. Why would we expect any kingdom to ever be returned from exile? هیچ پادشاهی تا حالا برنگشته. چرا ما انتظار داشتیم پادشاهی یا این قوم بتونن برگردن؟ And so what Isaiah is saying is, look at the greatness of God. اشعیا چیزی که بهشون میگه نگاه کنید به عظمت خداوند. The power and the might and the power and the might of God can't be compared to any human king or anything. قدرت و قوت خداوند رو نمیشه حتی مقایسه کرد با هیچ پادشاهی یا هیچ چیز دیگه. So the power of God compared to the power of human government, the power of human government is like one drop of water. و قدرت خداوند رو میخوایم نگاه بکنیم با قدرت پادشاه‌ها و حکومت‌های دیگه. پادشاه‌ها و حکومت دیگه مثل یه قطره آب میمونن. The human governments, if they were fuel, they wouldn't be enough wood to make one single offering. اگر قدرت حکومت‌ها تبدیل میشد به یک سوختی نمیتونست حتی یه قربانی سوختنی رو بده. So he begins by describing the greatness of God, and then he will compare God to idols. و از شروع میکنه نشون بده قوت و قدرت خداوند عظمتش رو، بعد میاد اونها رو مقایسه میکنه با بت‌ها. So let's read 18 to 20. 18 تا 20 رو بخونیم. پس خدا را به که تشبیه میکنید و کدام شبه را با او برابر میتوانید کرد؟ صنعتگر بت را میریزد و زرگر آن را به طلا میپوشاند و زنجیرهای نقره برایش میریزد. کسی که استطاعت چنین هدایا نداشته باشد درختی را نمیپوسد، اختیار نمیکند و صنعتگر ماهری را میطلبد تا بتی را که متحرک نشود برای او بسازد. We will see this many times in Isaiah 40 to 55, maybe really 40 to 48. از 40 تا 48 خیلی این موضوع رو ما میبینیم. Isaiah describes very much how an idol is made. اشعیا خیلی توضیح میده که چجوری یه دونه بت رو میسازن. And in doing that, he's exposing that it is the work of human hands. و این کارو میکنه تا بهشون نشون بده که اون صنعت دست انسان اون بت. And when you expose it for what it is, you recognize it has no power. وقتی که شما متوجه بشید که چیه واقعا، متوجه میشید که قدرتی هم نداره. Let me just tell you a few of the passages that do that. بذار براتون صحبت کنم در مورد چند تا متنی که این کار رو انجام میده. 41, 6 and 7. 41, 6 و 7. 41, 21 to 24. 41, 21 تا 24. 42, 17. 42, 17. 44, 9 to 20 is the biggest one.
44 9 تا 20 بیشتر بزرگتر از همش متنش بیشتره. There's also 46, 5 to 7. 46 5 تا 7 and 48, 5. و 48 5. So this introduction in chapter 40 points to these passages which will expose the emptiness of idols. پس این خودش یه مقدمه میشه در مورد این متونی که فقط داره توضیح میده که بت‌ها چگونه ساخته شدن. And let's just listen to Isaiah 44 verses 9 to 20 because that's the lengthiest explanation. نگاه بکنیم به 44 9 تا 20 که از همه طولانی تر هستش. آنانی که بت‌های تراشیده می‌سازند جمیعاً باطلند و چیزهایی که ایشان می‌پسندند فایده‌ای ندارد و شهود ایشان نمی‌بینند و نمی‌دانند تا خجالت بکشند. کیست که خدای ساخته یا بتی ریخته باشد که نفعی ندارد؟ اینک جمیع یاران او خجل خواهند شد و صنعتگران از انسان میباشند. پس جمیع ایشان جمع شده بایستند تا هم ترسان و خجل گردند. آهن را با تیشه میتراشد و آن را در زغال کار میکند و با چکش صورت میدهد و با قوت بازوی خیش آن را میسازد و نیز گرسنه شده بی قوت میگردد و آب ننوشیده ضعف به هم میرساند. چوب را میتراشد و ریسمان را کشیده با قلم آن را نشان میکند و با رنده آن را صاف میسازد و با پرگار نشان میکند. پس آن را به شبیه انسان و به جمال آدمی میسازد تا در خانه ساکن باشد. سروهای آزاد برای خود قطع میکند و سندیان و بلوط را گرفته آنها را از درختان جنگل برای خود اختیار میکند و شمشاد را قص نموده باران آن را نمو میدهد. پس برای شخص به جهت سوخت به کار می آید و از آن گرفته خود را گرم می کند و آن را افروخته نان می پزد و خدایی ساخته آن را می پرستد و از آن بتی ساخته پیش آن سجده می کند. بعضی از آن را در آتش می سوزاند و بر بعضی گوشت پخته می خورد و کباب را برشته کرده سیر می شود و گرم شده می گوید وه گرم شده آتش را دیدم. و از بقیه آن خدایی یعنی بت خیش را می سازد و پیش آن سجده می کند، عبادت می کند و نزد آن دعا نموده می گوید مرا نجات بده چون که تو خدای من هستی. ایشان نمی دانند و نمی فهمند زیرا که چشمان ایشان را بسته است تا نبینند و دل ایشان را تا تعقل ننمایند. و تفکر ننموده معرفت و فطانتی ندارند تا بگویند نصف آن را در آتش سوختیم و بر زغالش نیز نان پختیم و گوشت را کباب کرده خوردیم. پس آیا از بقیه آن بتی بسازیم و به تنه درخت سجده نماییم؟ خاکستر را خوراک خود می سازد و دل فریب خورده او را گمراه می کند که جان خود را نتواند رهانید و فکر نمی نماید که آیا در دست راست من دروغ نیست؟ So in this passage we see the emptiness of idolatry. پس تو اینجا می‌بینیم که میگه که بت پرستی پوچه. Remember, when Isaiah saw the Lord, what did he say? Holy, holy, holy. حواستون باشه وقتی که اشعیا خداوند دید چی گفت؟ قدوس قدوس قدوس. God is the Holy One of Israel. خداوند قدوس اسرائیل هست. And here we see what an idol really is. و حالا ما امروز فهمیدیم که واقعا یک بت چی هست. It's a piece of wood that a man has fashioned into some kind of statue. یک قسمت چوب هستش که انسان اومده ازش یک مثلا مجسمه ساخته. And when he got tired, he used some of the wood to make a fire and bake his bread. وقتی هم که خسته میشد ازش یک قسمت از اون چوب هم داشت برای خودش باهاش نون میپخت. So it's the same wood, some is common, but some is holy, has become this idol. اینجا چجوری میشه که یه چوب براش کلی ازش استفاده میشه میسوزونیش از همون چوب یه قسمتش رو تبدیل میکنی به قدوس؟ چجوری میشه؟ Even the idol itself is clearly the work of human hands. That's what he's showing. و بت مشخص کاملا که صنعت دست انسانه. Now, an artist can do wonderful work. I mean, artists are amazing people. هنرمندا میتونن کارهای قشنگ بکنن. But we're talking about something that represents God.
ما داریم صحبت میکنیم در مورد چیزی که خداوند رو نمایندگی میکنه. We can't make images because nothing that humans make could properly represent God. ما نمیتونیم تصویری از خداوند بسازیم چون چیزی که ما میسازیم هیچ وقت درست نمیتونه نمایندگی خداوند رو نشون بده. So the idols of all kinds are the objects of human hands that mankind has made. پس اون بت‌ها هر جوری که هست در نهایت یک تصویری هستش که انسان درست کرده. And then there's this warning that we hear in Isaiah and other prophets about idolatry. و بعد ما یه هشداری رو در اینجا در اشعیا و بقیه انبیا می‌بینیم که هشدار میده علیه بت پرستی. Those who worship them become like them. هشدارم اینه کسانی که اونها رو پرستش میکنن شبیه به خود اون بت‌ها میشن. The Lord speaks. خداوند صحبت میکنه. Let there be light. روشنایی بشود. Can an idol speak? آیا یک بت میتونه حرف بزنه؟ The Lord sees. He sees all things and knows all things. خداوند همه چیز رو میبینه و همه چیز رو میشناسه. An idol cannot see. ولی یک بت نمیتونه ببینه. An idol cannot hear prayers and act upon them. بس یک بت نمیتونه بشنوه دعا رو و جواب بده بهش. So Isaiah is warning the people that if you worship these idols, you'll become like them. و اشعیا داره این هشدار رو میده که شما اگه بت پرستی کنید شما هم شبیه به اون میشید. This goes back to Isaiah 6. برمیگرده به اشعیا 6. You will see and not perceive. You will hear and not understand. میبینی و نخواهی فهمید، میشنوی و نخواهید گوش گرفت. اون چیزی که اونجا میگفت موقع گفت بری خدماتت این میشه تو اشعیا 6. So the warning is very relevant for the people who have worshipped idols. پس این هشدار خیلی در ارتباط است با کسانی که بت پرستی میکنن. That is the people of God who have worshipped idols. اینا قوم خداوند بودن که بت پرستی میکردن ها. That you're worshiping the object of human hands. و شما داری پرستش میکنی صنعت دست انسان رو. So that warning is you see a lot of those in the first half of Isaiah 40 to 55. و قسمت اول اشعیا فصول 40 تا 55 هستش. And then the opening chapter concludes in verses 27 to 31. 27 تا 31 این تمام میشه. Let's read 28 to 31. 28 تا 31 رو میخونم. آیا ندانسته و نشنیده ای که خدای سرمدی یهوه آفریننده اقصای زمین درمانده و خسته نمی شود و فهم او را تفحص نتوان کرد؟ ضعیفان را قوت می بخشد و ناتوانان را قدرت زیاده عطا می نماید. حتی جوانان هم درمانده و خسته می گردند و شجاعان به کلی می افتند، اما آنانی که منتظر خداوند می باشند قوت تازه خواهند یافت و مثل عقاب پرواز خواهند کرد. خواهند دوید و خسته نخواهند شد، خواهند خرامید و درمانده نخواهند گردید. آمین. If we hear this in the context of people in exile, you can understand why they're tired, why they're weary. اگر شما اینو بدونید که در چه شرایطی اون مخاطبان هستن، کسایی که میگه در شرایط اسارت هستن و میفهمید که چرا خسته شدن، از اسارت خسته شدن. You've been in exile many years and you've seen people worshiping the gods of Babylon. سال هاست که شما در اسارت هستید و میبینید که انسان‌ها خدایان بابل رو میپرستند. And you feel like your strength is gone. فکر میکنید که دیگه قوت ندارید. But this promise says those who trust in the Lord will renew their strength. ولی اینجا وعده این است که اونهایی که خداوند اطمینان میکنن قوت خودشون رو دوباره باز خواهند گرفت. And that's the idea of waiting upon the Lord. It's really similar to trusting in the Lord. و این ایده منتظر خداوند بودن هست. در اصل منتظر بودن خداوند به معنی اطمینان به خداوند هست. That is, those who trust that the Lord will act, it's not up to me to act, the Lord will act. They are the ones whose strength will be renewed. اونهایی که به خداوند اطمینان میکنن عمل هم میکنن و اونهایی که بر اساس کار خداوند عمل میکنن قوتشون رو هم خداوند بیشتر میبخشه بهشون.
these verses are favorites for people who run marathons. این آیه خیلی مشهوره برای کسانی که ماراتون میرن. Because a marathon is famous because it's too long. ماراتون خیلی مشهوره به خاطر اینکه خیلی طولانیه. Generally speaking, you can run with good training about 32 kilometers. و اگه خوب تمرین کرده باشی میتونی حدود 30 کیلومتر بدوی. One professional athlete said the marathon doesn't really start until kilometer 32. و مثلا یه ورزشکار حرفه‌ای میگه ماراتون شروع نمیشه تا زمانی که برسی به کیلومتر 32. The first 32 kilometers are just warm up. 32 کیلومتر اول تو ماراتون تازه شما داری گرم میکنی خودت. The race is the last 10 kilometers. و توی وقتی پیست باشه 10 کیلومتر. Because what happens in a marathon? چه اتفاقی تو ماراتون میفته؟ You use all your energy, all your resources in the first 32 kilometers. به خاطر اینکه 32 این منظورش چیز دیگه بود. میگه 32 کیلومتر اول بیشتر انرژی از بین میره. 10 کیلومتر باقیش که میمونه مسابقه اصلی. We have a driver in our class, right? And at 32 kilometers, the tank goes to empty. حالا ما داریم یه راننده تو کلاسمون 32 کیلومتر که بره باکش خالی میشه. The oil inside the engine sucked out. و روغن موتورش هم کاملا میریزه بیرون. But there's 10 kilometers left. ولی 10 کیلومتر دیگه مونده که بری. Right? So when we have no strength, when we have no energy, what happens? وقتی که دیگه ما انرژی نداریم و قوتی نداریم چه اتفاقی میفته؟ I'll tell you one thing, it's not fun. و چیزی که من بهتون میگم اول اصلا خوش نمیگذره. Some other time I'll tell you just how bad it can be. بعداً براتون میتونم بگم چقدر بد میتونه باشه. But sometimes it feels like death would be better. بعضی موقع فکر میکنی که مرگ بهتره تا این حالتی که داره. The exiles felt that way. اونهایی که در اسارت بودن اینجوری احساس میکردن. The gas is gone, the oil is gone, my car's overheated, and I still have 10 kilometers left. سوخت از بین رفته، روغنم از بین رفته، ولی هنوز 10 کیلومتر مونده باید برم. And what he's promising is that in that condition, when you trust in me, I will renew your strength. و این کاری که میکنه میگه تو اون شرایط وقتی تو به من اطمینان میکنی من قوت به تو میبخشم. Not the gas, not the oil, the Lord will be your strength. نه سوخت، نه روغن، خداوند قوت تو خواهد بود. I will sustain your faith, I will sustain your community, I will be with you even in that extremely wearied state. من ایمان تو رو بنا میکنم، من برای تو فراهم میکنم، مواظبت ازت میکنم که دوباره احیا بشی. So that's the promise that is here at the end of Isaiah 40. و این اون قولی هستش که در انتهای فصل 40 اشعیا وجود داره. No matter how tired you feel, no matter how bad your circumstances are, trusting the Lord will result in His renewal of you or of your life. مهم نیست چقدر خسته هستی، مهم نیست که چقدر ناتوان هستی، خداوند هست که به تو قوت خواهد داد. So that's the introduction to chapter 40 to 55. این مقدمه بود برای فصول 40 تا 55. The way the Lord brings about that renewal is through the servant of the Lord. و راهی که خداوند میاد این به اصطلاح بازیافتی رو درست میکنه از طریق بنده خداوند هستش. And we'll start with that servant of the Lord tomorrow. و فردا در مورد اون صحبت خواهیم کرد.